این ویدیو درباره رئیس جمهور اسبق آمریکا جورج بوشه. این جورج بوش نه، باباش، این جورج بوش. آدمی خیلی جدی‌تر، خیلی با صلاحیت‌تر و البته کمتر معروف. دومین پدر و پسری هستند که در تاریخ آمریکا رئیس جمهور شدن. رئیس جمهوری بوش پدر که شوروی در دورش فرو پاشید، رئیس جمهوری که پیروز جنگ خلیج فارس شد و احتمالاً وقتی که انتخاب شد رزومه‌شو که نگاه می‌کردن میگفتن هرگز رئیس جمهوری چنین آماده، چنین قابل در آمریکا به کاخ سفید نرسیده. خانواده سیاسی سابقه دار، خودش هم واقعا با کوله‌باری از تجربه، معاون ریگان بوده، نماینده آمریکا در سازمان ملل بوده، سناتور بوده، رئیس CIA بوده، اولین آمریکایی بوده که برای جنگ جهانی دوم تو چین پست داشته. با این رزومه‌ای که واقعا تریلی نمی‌کشیدش، دور دوم رأی نیاورد. اینا رو می‌خوایم ببینیم. طبیعتاً یک بخشی هم می‌خوایم درباره رابطه با ایران صحبت کنیم و پازلمون رو می‌خوایم از رئیس جمهورهای آمریکا کامل‌تر بکنیم. خاندان بوش جدن در جد پولدار بودن و تأثیرگذار. از زمان جنگ‌های داخلی آمریکا رد اینا هست. جد بزرگ تو کار فولاد بود با راکفلرها و بانک و سرمایه‌گذاری و اینا. بابای اینم خودش سناتور بود. یعنی خاندان ثروتمند در کار تجارت و در حاشیه قدرت اینا بودن. در حاشیه ولی مهم و تاثیرگذار. انقدر وضعشون خوب بود که مثلا رکود بزرگ تأثیر خاصی روی اینا نداشته باشه. خیلی هم از اینا بودن که در بند تربیت و دیسیپلین و خیلی سختگیر در مقابل بچه‌ها و میگفتن مثلا شما که پول دارین، شما که امتیازات دارین، وظیفه سنگین‌تری هم دارید در جامعه. هر کاری که میکنید وظیفتونه. لاف نزنید، بزرگش نکنید. سرتون رو بندازین زمین، مثلا کار کنید. کار. هنوز بچه است جورج بوش پدر. باباش به سفیر فرانسه میگه که این پسر من یه روزی رئیس جمهور آمریکا میشه. این از اون خاطرهایی که آدم اول ممکنه جا بخوره دیگه، که چه بصیرتی یا مثلا چه بلند پروازی برای یه بچه که اینطوری نگاه میکنی. ولی بعدش که عقلت میاد سر جاش فکر میکنی که کسی که باباش داره با سفیر فرانسه فالوده میخوره، همون موقع در واقع در چند قدمی ریاست جمهوری دیگه چندین مرحله رو رد کرده رفته جلو. اون جلواست، ولی بالاخره سطح توقعات خانواده هم میرسونه دیگه. حالا شما تصور کن که واقعا به یکی از بچگی بگن که تو باید رئیس جمهور بشی دیگه. اتفاقی که حالا خیلی هم سریع بخواد بیفته، 50 سال 60 سال دیگه میخواد بیفته، ولی این ذهنیتیه که بچه‌ها باهاش بزرگ میشن. درباره کندی هم البته دیدیم که اینطوری بود. خانواده ولی سختگیرن، بابای سختگیره، مامانشون هم سختگیره. اینایی که واقعا پاتو کج بذاری یه جوری نگات میکنه که خودت از خودت خجالت بکشی. با یه همچین ترکیبی بزرگ میشه. فازشون اینطوریه که باید سخت بکوشی، رقابت کنی، جون بکنی که به یه جایی برسی، ولی وقتی رسیدی اجازه نداری خیلی به خودت غره بشی، به خودت بگیری، سر و صداشو در بیاری. رقابت کن که بهترین باشی، ولی بهترین که شدی متواضع باش، همدلی داشته باش. یه دفعه توی کتابی که توی بی پلاس هم تعریفش کردیم، فکر کنم رود تو کاراکتر بود، جاده شخصیت، میگفتش که مامان بوش پدر مشق جمله سازی که بهش میدادن، مشقاشو نگاه میکرد، میگفتش که چقدر من کردی، همش نوشتی من این کار رو کردم، من این کار رو میکنم، منا رو خط بزن از جملهات. یه حال اینطوری تو تربیتشون داشت. خلاصه دانش آموز فعالیه. بعدم 18 سالگی از ییل پذیرش میگیره و میره دانشگاه و یا نمیره دانشگاه اصلا، ببخشید یارم نیست، شروع میکنه و ول میکنه یا اصلا نمیره، به جاش میره خدمت به وطن در جبهه‌های جنگ جهانی دوم. بعد از پرل هاربر غرور ملی آمریکا جهان جریحه دار شده، آمریکا رسما وارد جنگ جهانی دوم شده و در صحنه آسیایی جنگ که جنگ با ژاپن مغلوب است، بوش پدر میره اونجا توی نیروی دریایی، میره در نیروی دریایی خلبان میشه. تو نیروی دریایی آمریکا میدونید دیگه خودش نیروی هوایی هم داره. همین الان نیروی دریایی آمریکا دومین نیروی هوایی بزرگ دنیاست بعد از نیروی هوایی آمریکا. جوانترین خلبان هم هست. آخرای جنگ هم یه مأموریتی میره، یه رشادت خیلی تاریخ سازی میکنه. اگه یادتون باشه این اولین رئیس جمهوری نیست که ما همچین داستانی ازش داریم. ما رئیس جمهورهای دیگه آمریکا رو هم دیدیم که از جنگ داستانهای قهرمانانه داشتن. این معلومه که برای آمریکایی‌ها مهم بوده حداقل، که کندی، جانسون، فورد، اینا همه از جنگ داستانهای قهرمانانه دارن تعریف بکنن.
داستان بوش هم یکی از معروف ترینا میشه. اینا میرن یه مأموریتی، یه برج مخابراتی رو بزنن توی جزیره ژاپن، بعد وسط راه ضد هوایی میزنتشون، هواپیما رو دود میگیره. اینا مثلا 18 سالشه که خلبانه، ولی این ول نمیکنه، پرواز رو ادامه میده و میره و برج رو میزنه. بعد داد میزنه به بقیه، میگه که بپرین. خودش هم هواپیما رو یکم میبره و بعد میپره پایین که قایق بیاد نجاتشون بده. ولی از اقبال بدش قایق پارو نداره، با باد میره به سمت همون جزیره ژاپنی. بعد با یه وضعی دیگه تیر بزنیم به این قایقای اونا و وقت بخریم و اینا 3-4 ساعت دووم میارن تا زیر دریایی بیاد و نجاتشون بده یا نجاتش بده. به خاطر اینکه وقتی که میاد بالا میفهمه که اون دوتای دیگه‌ای که باهاش تو هواپیما بودن اصلا نتونستن بپرن و از بین رفتن. یکیشون چتر نجاتش باز نشده، اون یکی هم نمیدونم چی شده، خلاصه نتونسته بپره و این تنها کسیه که نجات پیدا کرده. خیلی واسش نقطه مهمی میشه. یه طرف بهش مدال شجاعت و فلان و اینا میدن، از اون طرف از نظر شخصی و عاطفی انگار براش خیلی تجربه سنگینی. هیچ وقت دربارش حرف نمیزد. درباره این داستان میگفت من شروع کنم صحبت کردن گریم میگه. تا آخر عمرش هم واقعا صحبتی از ماجرا تا جایی که میدونم نکرد. ولی یه چیز دیگه همینجا هست که باز دوباره شخصیتشو نشون میده. بعد از یک همچین داستان تروماتیکی بر نمیگرده آمریکا، میمونه بازم عملیات انجام میده. میگه وظیفه‌مه برگردم چیکار کنم، اومدم واسه همین کارا، خدمت کن و وظیفه است و هم آموزه های خانوادگی و اینا اینجا هم هست تا جنگ تمام میشه. برمیگرده میره دانشگاه، میره ییل، مدرکشو میگیره. بعد میگه من نمیخوام برم تو بیزنس ددی و تو بانک و فایننس و بازارهای مالی و اینا، من میخوام برم واسه خودم یه کسی بشم، من مسیر خودمو میخوام برم. میگه بانک و سرمایه‌گذاری اینا سقفشون کوتاه، میخوام برم یه جایی که سقفش بلندتره. میره تگزاس توی صنعت نفت و دنبال سیاست هم هست. به خاطر اینکه طولی نمیکشه، روی تایملاین زندگیش میبینیم که میره سعی میکنه سناتور بشه، یه تلاشی میکنه، رأی نمیاره دیگه. سال 66 نهایتش میره توی سناتوری هم هست که از همون اول خیلی فاز ایالتی نداره. نرفته منافع تگزاس رو نمایندگی کنه، رفته درباره مسائل کلان حرف بزنه. توی سنا از سیاستمدارای معتدل حامی نیکسونه. تو انتخابات 68 انتخاباتی که نیکسون برنده میشه، جمهوری خواهن طبیعتاً طبق سنت خانوادگی، محافظه‌کار و ایمان و مسیحیت و خانواده و اینا. یه دور سنا هست، دور بعد رأی نمیاره. نیکسون بهش میگه شما بیا پیش من، میگه بیا کاخ سفید. از اون اول اصلا تو کمپین حرفایی هست که بیاد بشه معاون رئیس جمهور که نمیشه. بهش میگه تو جوونی و تازه اومدی و اینا، تجربه سیاسیت کمه، ولی حالا دم دست میخواد نگرش داره دیگه. نیکسون از همون سیاستای نیکسون که یه سری آدمای معتمد میخواد دور خودش جمع بکنه، به جای اینکه مثلا تو سلسله مراتب رسمی بخواد بره و آدم بیاره بالا. بوش رو هم اینطوری میاره پیش خودشو، بهش میگه بیا برو رئیس ناسا شو، یا مثلا این جاهای غیر سیاسی مدیریتی اینا بهش پیشنهاد میکنه، قبول نمیکنه. تهش خودش میگه منو بذار سازمان ملل، میگه منو بکن سفیر آمریکا در سازمان ملل. به نیکسون میگه تو باید اونجا یه کسی داشته باشی که متحدت باشه، بهت نزدیک باشه و حرف زدن هم بلد باشه و اینا، بتونه با بقیه دیل کنه. من این کارو میتونم انجام بدم، نباید دست کم بگیری سازمان ملل، باید دست خودمون باشه. و میره اونجا چند سالی اونجاست و یه تجربه خوبی هم از سیاست پیدا میکنه. میفهمه اونجا که روابط چقدر مهمه، میفهمه که دستوری نمیشه عمل کرد. واقعا پست خیلی جالبیه، سفارت در سازمان ملل. عملاً کارش همینه که بچرخی ببینی که کیو باید باهاش رابطه بسازی، چطوری بسازی، با سفیر شوروی، با کشورهای دیگه، صحنه کلی سیاست رو بتونی توش نقش پیدا کنی، بازی کنی، یا اون نقشی که داری بازی میکنی خوب نشون بدی، مخابره کنی به بقیه. یه اعتبار بین‌المللی هم، یه چهره بین‌المللی هم پیدا میکنه. نیکسون واقعا دیگه نگاهش به این میشه که یه آدم کاربلدیه که میتونه وایس تو صحنه، میتونه رابطه درست کنه، میتونه وسط رو پیدا کنه، دیل درست بکنه، دیپلمات ترازه واقعا. و بعد نیکسون ایشون رو میکنه رئیس کمیته ملی جمهوری خواها. یعنی واقعا پله ها رو داره خیلی سریع و خیلی مستقیم میره بالا. میتونست احتمالاً بره دوباره سناتور بشه، منتها اونجا میرفت درگیر قانون و بحث و این چیزا میشد. میره خودش سمت پستای مدیریتی که مسئولیت اجراییشون کمه.
هر جایی که یه جمهوری خواهی میخواد مثلا یه کمپینی بکنه، این باید بره خودشو برسونه، کمک کنه پول جمع کنن، موقعیت یارو رو تقویت کنن. پشت پرده است، کمک میکنه که دیگران بیان بالا و در نتیجه حزب بیاد بالا. تو چه دوره‌ای؟ دوره‌ای که میخوره به ماجرای واترگیت، رسوایی و آخرش هم استعفای آبروریزی نیکسون و بعدش هم این وضع نامناسب حزب جمهوری خواه. جای خیلی بدی، جای خیلی سختی قرار میگیره، واقعا توی یه طوفانیه. این تصویر رو داشته باشیم ازش دیگه. همه اینایی که گفتیم، تجربه و سابقه و اینایی که جمع کرده، یه آدمی که حالا باید تو اون جایگاه تو این طوفان بتونه کمک کنه، یکی از آدمایی که این کشتی جمهوری خواها چپه نشه دیگه تعادلشون از یه حدی بیشتر به هم نخوره. توی اون هیاهوی واترگیت بالاخره رئیس جمهورشونه، رئیس جمهور حزب خودشونه که رئیس جمهوره، نمیخوان فرشو از زیر پاشه‌ها بکشن، ولی از اون طرف هم باید حواسشون باشه که این اگه داره میفته ما باهاش نیفتیم، همه چی نیفته، از حزبم باید دفاع کنه. تازه حالا برای اینکه ماجرا پیچیده‌تر بشه، نیکسون هم هست که اینو برده بالا، یعنی به لحاظ شخصی هم باید حواسش باشه. اول دفاع میکنه از نیکسون، ولی بعد از اونایی که پشت پرده بهش میگه که نه شما استعفا بده، برای حزب کار درست‌تر اینه که شما استعفا بدی، و تلاش میکنه که حزب رو از ترکشای این داستان دور کنه. خیلی نزدیک میشه تو این سالها به پستای مثل معاونت رئیس جمهور اینا، ولی آخرش نمیشه. مثلا دور دوم نیکسون کاردار آمریکا در چین، که البته جای مهمیه جای خیلی مهمیه در اون زمان، که جای فوق العاده مهمیه. دوره‌ای که بعد از چند دهه رابطه آمریکا داره با چین دوباره از سر گرفته میشه، بعد 20-25 سال آمریکا هنوز سفیر در چین نداره، نمیخوادم داشته باشه. این آدم خیلی پوزیشن مهمی داره، نماینده آمریکاست در اون چین، لیزانه در واقع، یه چیزی بین سفارت رسمی و مثلا دفتر حفظ منافع. یه آدم کاربلد، کم سر و صدایی، خیلی حرفه‌ای، دنبال خودنمایی نیست، دنبال این نیست که مثلا تو این وضعیت حساسی برندی واسه خودش درست بکنه و ماهی خودش رو بگیره اونجا. یه مدتی اونجاست، یه سال خورده ای اونجاست، بعد برمیگرده آمریکا، دوباره یه پست خیلی مهم، پستش میشه رئیس سازمان سیا، رئیس CIA در دورانی که یه زوم اوت بکنیم ببینیم چه خبره. واترگیت گندش آمده بالا، نیکسون با رسوایی رفته، اسناد آمده بیرون که CIA چه کارایی داشته. واقعا CIA در دهه 50 و 60 و اینا واقعا هر کاری میکرد در دنیا، هر کاری میکرد. بعداً هم ممکنه که بگی که هر کاری میکرد، منتها دیگه CIA نمیکرد، اینا واگذار میکرد دیگران میکردن، ولی اون موقع اعتبارش بسیار زیر سواله. این جاش اونجاست که حالا یه خورده زیاده که بگیم اعتبار رو به سازمان برگردونه، ولی حداقل یه خونه تکونی بکنه. یک گیری هم اینجا وجود داشت. CIA رفتن ممکن بود که فعالیت سیاسیش رو متوقف بکنه. رئیس سازمان اطلاعاتی نمیتونه عضو حزب باشه، جهتگیری سیاسی داشته باشه، باید خنثی باشه، یعنی هویت سیاسیشو میتونست از بین ببره. ولی برای بوش بد نشد. اون چهره من کار را بندازم، من میرم مدیریت میکنم و اینا رو تونست اونجا تثبیت بکنه. توی CIA هم زیاد نیست، فکر کنم مثلا 1 سال تقریبا رئیس CIA، بعد میاد بیرون، اصلا از سیاست میاد بیرون دیگه. دولت عوض میشه، فورد هم میره کنار و دموکرات‌ها میان سر کار و بوش هم میره بیرون. یه چند سالی نیست، چند سالی در صحنه سیاسی نیست. نزدیک انتخابات 1980 خودشو نامزد ریاست جمهوری میکنه، میشه رقیب رونالد ریگان در انتخابات درون حزبی. مسلط هم هست، شعارشو گذاشته بود رو این که من رئیس جمهوریم که تمرین لازم نداره، من نمیخوام، لازم نیست آموزش ببینم. A president we won't have to train. قویه، موثر، جلو ریگانی که واقعا تجربه سیاسی خیلی کمی داره، کار مدیریتی هم نکرده. شعار هوشمندانه هم هست دیگه. ریگان چهره است بیشتر. بوش خودش رو میبره توی فضایی که چهره مهم نیست، کار مهمه. مهم اینه که شما بلد باشی. توی آمریکای بعد از بدنامی ویتنام، بعد از نیکسون، بعد از کارتر، بعد از تسخیر سفارت آمریکا در ایران، که نیاز داره به ترمیم، نیاز داره به یه کسی که اتفاقا نشون بده که من بلدم، من میتونم کار بکنم. ولی نمیتونه، یعنی نمیتونه، نه که کار نمیتونه بکنه، نمیتونه از پس ریگان بر بیاد. اصلا کار به رقابت نمیکشه. قبل انتخابات میبینید امیدی نیست و اینا، میکشه کنار. ولی به عنوان یک کسی که واسه دمیج کنترل وقتی کار از دست در میره اینو میتونن بیارن یه جایی، یه دوره کوتاهی باشه کار رو مرتب کنه، شخصیتش جا افتاده. ریگان هم اینو میفهمه، ریگان باهوشه، میفهمه که یه همچین آدمی کنارش باشه خیلی مفیده. چهره مقبولیه،
اون کم تجربگی سیاسی ریگان رو میتونه پوشش بده، جبران کنه. بر همین ریگان میاره این رو میکنتش معاون خودش و اینطوری بوش با بلیت ریگان برنده انتخابات میشه و میشن با هم و میره کاخ سفید و دور اول و دور دوم معاون ریگانه. 8 سال معاون رئیس جمهور، معاون وفاداری هم هست، دنبال سر و صدا کردن نیست، اینجا هم دنبال گنده کردن اسم خودش نیست، ولی پشت صحنه کار میکنه و خودش رو البته آماده میکنه برای بعد از ریگان. بوش بعد از ریگانه که رئیس جمهور. ریگان میدونیم که خوشنام نرفت از کاخ سفید به خاطر ایران کنترا. ایران کنترا رو ما ممکنه به اسم ماجرای مکفارلین بشناسیم. واقعا از یه نظرهای رسواییش کم از واترگیت نداشت. چی بود ماجرای ایران کنترا؟ آمریکا پشت پرده به ایران سلاح میفروخت، پولش میرفت برای حمایت از شورشی‌ها در نیکاراگوئه، همش هم مخفیانه. و بعد که لو رفت بساطی شد، ریگان اومد جلو تلویزیون عذرخواهی کرد. And I have said earlier that I would welcome the appointment of an independent counsel to look into allegations of illegality in the sale of arms to Iran and the use of funds from these sales to assist the forces opposing the Sandinista government in Nicaragua. Let me say I take full responsibility for my own actions and for those of my administration. As angry as I may be about activities undertaken without my knowledge, I am still accountable for those activities. جورج بوش اون موقع معاون رئیس جمهور بود، گفتش که من در جریان نبودم، من اصلا نمیدونستم و اینا، ولی خب بعدا معلوم شد که در جریان بوده، هم در خود ماجرا و هم توی کلیناپ بعدش. خودش هم که رئیس جمهور شد اونایی رو که درگیر ماجرا بودن عفوشون کرد. خیلی ماجرای بزرگ ایران کنترا. این ماجراهای پرونده جفری اپستین هم اگه دنبال کرده باشید دیدید اینجا هم ردش هست. یعنی یه جاهای آدمای درگیر در ایران کنترا همون دهه 80 و 90 اینا پاشون توی این داستان هم هست. کاری به این قسمت نداریم فعلا. وقتی که این میره کاخ سفید، دارم میگم که اعتبار یه خورده اینطوری آمده پایین. منتها دنیا تو چه وضعیه؟ دنیای دوره جورج بوش پدر، دوره نظم نوین جهانیه. چرا؟ سال 1989 88 و 89 که بوش میاد کاخ سفید، سالیه که جنگ ایران عراق تمام میشه، شوروی از افغانستان میره، انقلاب‌های مخملی در اروپای شرقی اتفاق میفته، چین میدان تیانانمن داره، البته آفریقای جنوبی در آستانه پایان آپارتاید. دنیا داره واقعاً عوض میشه. کمپین بوش هم 3 تا پایه داره. یکیش تو سیاست داخلی اینه که من مالیاتو زیاد نمی‌کنم. 2 این که من قانون مدارم، قانون و نظم و اینا باید پا بر جا بمونه. و یکی دیگه هم تجربه منه. میگه هر کی از ریگان دل خوشی داره بیاد به من رأی بده. به خاطر اینکه من همین مسیر رو میخوام برم. و واقعا 92% کسایی که آمریکا میخواستن رو همون ریلی که ریگان چیده بمونن، رفتن به بوش هم رأی دادن. یه ریگان دیگه که یه سری از اون مشکلاتو نداره و ملت رو متحد نگه میداره و تو مسیر درست میبره و کارنامه‌ش هم درسته و شومن و اینا هم نیست مثل ریگان و خوبه دیگه. خیلی از خوبی‌های ریگان داره بدون اینکه بعضی از نقاط ضعف بزرگش رو داشته باشه. و واقعا اینطوری رئیس جمهور میشه. محافظه‌کار، مطمئن، گفتن این کسی رو بفرستیم که مملکت باهاش آرامش داشته باشه. اینکه چی کار کرد توی ریاست جمهوریش رو بذار از همون سیاست خارجی شروع بکنیم، چون که واقعا سیاست خارجیش که خیلی پررنگه. دوره گذار از جنگ سرد و جهان دو قطبی به نظم نوین جهانی، The New World Order. خود بوش هم بهش همین اسم رو داد، The World New Order. It is a big idea, a new world order where diverse nations are drawn together in common cause to achieve the universal aspirations of mankind, peace and security, freedom and the rule of law. واقعا هم اتفاق بزرگی بود. اون موقع عجیب بود که جنگ سرد تمام بشه، ولی تمام شد. وقتی که تمام شد دنیا تصوری نداره که حالا بدون جنگ سرد چه شکلی میشه. ما الان تو این پلیلیست رئیس جمهورهای آمریکا هم که اومدیم، این دیگه آخرین رئیس جمهوریه که توش درباره جنگ سرد قرن 20 صحبت میکنیم. تمام شد، دیگه نیست. اونجای جنگ سردیم که شوروی اقتصادش خیلی ضعیف شده،
اصلاحات شروع کرده گورباچف، شفافیت و بازسازی و این صحبت‌ها. با ریگان هم رفتن اونطوری که اوایل دهه 80 دیدن خرج تسلیحات و خطر جنگ و اینا خیلی زیاد شده، تصمیم میگیرن ریگان و گورباچف که بشینن صحبت کنن، تنش رو کم کنن دیگه، حداقل اینطوری نباشه که یه دکمه با شروع جنگ جهانی فاصله داشته باشن. و گفتم انقلابای مخملی شروع شده تو اروپای شرقی، شوروی قدرتمندی که پشت سر این حکومت‌های کمونیستی بود و هر جا لازم بود میومد سرکوب می‌کرد اینا. دیگه از اون خبرا نیست. سال 88 تصمیم گرفت گورباچف که نیروی نظامی شوروی رو کم کنه. گفت ما طی 2 سال آینده حضورمون رو کم می‌کنیم. 10,000 تانک از تانک‌های شوروی از اروپای شرقی میرن بیرون، 500,000 نیم میلیون نیرو خارج میکنه، مخارج نظامی رو میخواد کم بکنه. و یه پیغام خیلی مهمم داره میده دیگه، داره میگه که درا دیگه اونقدی بسته نیست دیگه، اینطوری نیست که ما همه جلوی آمریکا با هم باشیم. ما اصلا خیلی قرار نیست دیگه دخالت بکنیم توی اروپای شرقی. کلاً کشورهای کمونیستی رو به افولن، به جز اصلاحات شوروی، تغییرات بلوک شرق، اینا همه نشون دهنده اینه که آخرین ترکشای جنگ سرده. و این دوره گذار یعنی یه نظم جدیدی باید بیاد، نظمی که خیلی چیزاش شناخته شده نیست. ایده های کمونیستی و دولت های کمونیستی اینا دارن از بیشتر جاهایی که بودن میرن، ولی بعدش چی میشه؟ این ذهنیتی رو که چند دهه شکل گرفته و دنیا اونطوری بوده، اینو چطوری میشه عوضش کرد؟ جهان جدید چه شکلی میشه؟ آمریکای جدید چه شکلی میشه؟ تو خود آمریکا دولت ریگان دولتی بوده که خیلی بدهی بالا آورده. بدهی دولت فدرال 3 برابر شده تو 8 سال ریگان. اثر این توی دوره ریگان خیلی مشخص نمیشه. روی محبوبیت بوش هم تأثیری نداره. عموم جامعه هنوز حس نکردن که اون رونق اقتصادی دهه 80 رو به افول اوضاع داره خراب میشه اینا، ولی مسئله هست واقعا. یه دلیل این که بوش میاد روی ثبات مالیات مانور میده همینه، چون بیزنس‌ها متوجهن که خب این وضعیت پایداری نیست، نگرانن که دولت این همه بدهیشو نکنه بخواد بیاد ما بگیره، نکنه بخواد بیاد مالیات رو از ما بیشتر بگیره که بدهیاشو کسر بودجه‌اش رو برطرف بکنه. بوش میگه که نه. در مورد سیاست خارجی چیکار میکنه؟ کلا یه سیستمی داره بوش خیلی جالبه. یه مدتی که میاد کاری نمیکنه، یه سیاست چی میگن، نظاره و سکوت، تماشا و سکوت و ارزیابی، بهش میگفتن سکوت محتاطانه، prudent pause. اولش که میاد قبل از تحلیفش هم به گورباچف میگه که من چند ماه دیگه صحبت میکنم. ابرقدرت جهان تصمیم میگیره که تصمیم نگیره. We will always try to speak clearly, for candor is a compliment, but subtlety too is good and has its place. While keeping our alliances and friendships around the world strong, ever strong, we will continue the new closeness with the Soviet Union, consistent both with our security and with progress. یه خطری رو حس کرده، اونم این که اگه این تغییراتی که داره میره نرم پیش نره، صلح‌آمیز نباشه، خطر جنگ هست. به خاطر اینکه شوروی درسته که ضعیفه ولی بمب اتم داره. تو موضع ضعف برای کشوری که از نظر نظامی یه همچین قدرتی داره خطرناکه. ابزار جنگ دستش هست، اوضاع به هم بریزه، خطر احساس کنه، ممکنه یکی بزنه به کلش. گورباچف هم نزنه یکی دیگه بزنه، این بمبا که اونجا هست که. به همین دلیل احتمالاً بوش محتاط. بعد که احتیاطشو انجام میده و فکراشو میکنه و اینا، میاد چی میگه؟ میگه که آمریکا هم میتونه نیروهاشو توی اروپا کم کنه. یعنی همینطوری که شوروی داره سبک میکنه، آمریکا هم میتونه که سبک بکنه. دو طرف کم میکنن و دیگه انقلابای مخملی دومینووار سال 89 در اروپا اتفاق میفته. مجارستان مرزشو با اتریش باز میکنه، دیگه اون دیوار آهنین داره میشکنه، باز میشه. مرز اتریش مجارستان، سریال آتیلای چنل بی رو یادتون باشه، همون مرزی که آتیلا امروش توش شروع کرده بود پوست قاچاق میکردن، چی قاچاق میکرد عملا. ولی این داره یه راهی باز میشه که از کشورهای بلوک شرق بتونن برن به غرب. رفت آمد آزادانه داره شدنی میشه. لهستان انتخابات برگزار میکنه، سولیداریتی میاد، لخ والسا میاد رو کار. داستانش رو تو ویدیوهای لهستان تعریف کردیم، میتونید بشنوید. دیگه نمادی ترینش دیوار برلینه. یه سال نشده بوش در کاخ سفیدی که دیوار برلین میریزه، اونم تعریف کردیم. بعد همینجا جالبه، وقتی معلوم شده بود دیگه کار تمامه، به بوش گفتن بیا سخنرانی کن، گفت من نمیام.
و من نمیخوام گورباچف حس کنه که ما میخوایم یه لگد بزنیم حالا که افتاده، نمیخوام تحقیرش بکنم، بالای سر جنازه نمیخوام برقصم، مخصوصا چون در مورد آلمان مسئله حیاتی ترم بود. متحدای آمریکا که مثلا فرانسه میشه، انگلیس میشه، اینا نمیخواستن آلمان متحد بشه، نمیخواستن دوباره یه آلمانی اونجا درست بشه. آلمان متحد و قدرتمند و اینا واقعا کابوس اینا بود. تاچر هم مخالفش بود، میتران هم مخالفش بود. میگن ما از آلمان زخم زیاد خوردیم، ما هرچی جنگ دیدیم از اینا بوده، اینا صرف شد، ممنون، نمیخوایم دوباره آلمان بزرگ درست بشه. ولی ایده بوش اینی که نه، این یه فرصت تاریخیه که اروپای غربی کامل بره به سمت دموکراسی و نظم آمریکایی و یک پارچه بشه و اگه نشه دوباره بخوایم تنش داشته باشیم، دوباره اون بساط شروع میشه. عملاً آمریکا و شوروی هر دو بعد از این همه جنگ سرد دوست دارن تکلیف یه سره بشه. بوش حتی میگه که ما اصراری نداریم که اینا مثل بلوک غرب بشن، خود آلمانیا میدونن. البته میدونیم اینو داره در دوره میگه که ایده های کمونیستی دیگه رو به افولن دیگه، ولی ژست قشنگیه براش اینجا. But we are handling it in a way where we are not trying to give anybody a hard time. We're saluting those who can move forward with democracy. We are encouraging the concept of a Europe whole and free, and so we just welcome it. But I don't like to go into a lot of hypothesis about too much change or too rapid change or what I'd do, and so the fact that I'm not bubbling over, maybe it's گورباچف هم اون طرف نگران متحداشه. گورباچف هم نگران نیروهای روس و وابسته به روسیه شوروی توی آلمانه. میدونه که آلمانیا بخوان خودشون رو متحد بکنن نمیان سمت شوروی و در نتیجه شوروی یک کشور مهمی رو از دست خواهد داد. و اینجاست که اون مانور بوش معلوم میشه که هوشمندانه بود. اون که از ریختن دیوار برلین خوشحالی نکرد، یه چهره‌ای بر خودش ساخت که من چهره تخاصمی نیستم و این حرفا. این که سلاحاش رو در منطقه کم کرد، یعنی یه وعده، یه تصویری از آینده داشت میداد که این تصویری خود قابل پذیرش بود، یعنی هضم اتفاقات رو راحت تر میکرد، اینطوری بگم، چه برای شوروی چه برای اروپایی ها. look to the very heart of Europe, to Berlin, and you will see a great truth shining brighter with each passing day. The quest for freedom is stronger than steel, more permanent than concrete. Victor Hugo said nothing can stop an idea whose time has come. Well, my fellow veterans, the idea is democracy. با یه همچین سیاستی بود که مثلا اتحاد آلمان رو پیش برد. چون اتحاد آلمان که در واقع اتحاد آلمان نیست، که این بود که آلمان شرقی که تا پیروز متحد شوروی بود و کمونیستی بود و اینا، این بیاد بره تو دل آلمان غربی که عضو ناتوه، در واقع شرقی از بین بره و کل این آلمان جدید بشه عضو ناتو، یعنی مرز ناتو بره تا مرزهای شرقی آلمان شرقی سابق، که خیلی موضوع مهمیه برای روسیه دیگه، برای شوروی. اینو خیلی جالبه که ببینیم چطوری مدیریت میکنه. الان مهم به نظر نمیرسه چون ناتو خیلی هم جلوتر از این رفته، لهستان هم رفته، اوکراین هم داشت میرفت که حالا اینطوری شد. اون موقع ولی همین شرق آلمان هم حساس بود، ضمن اینکه حالا اوکراین هم شوروی بود. بوش به گورباچف میگه که ما قبلا توافق کردیم که ملت‌ها حق خودشون رو داشته باشن و دخالت نمی‌کنیم و پیمان هلسینکی و اینا رو میگه. در مورد آلمان هم همینه دیگه، اون توافق ما اینجا هم برقراره دیگه. بله. و گورباچف هم احتمالاً تو زمینه این اتفاقاتی که افتاده و تصویری که بوش از آینده داره یه شونه‌ای بالا میندازه که اوکی یعنی جنگ نداریم، اوکی یعنی ما میریم کنار، شما میتونین بیاین جلو. آلمان غربی قبول میکنه یه پولی بده به شوروی، هزینه خروج مثلا، در واقع باج رفتن رو بده، و اینطوری مرزهای ناتو میاد تا میرسه به اینجا. چیزی که برجسته میکنه سیاست خارجی بوش رو در پایان جنگ سرد، این هنرش در دیپلماسیه. سالها جاهای مختلف نقشش همین بود دیگه، بفهمه که هر کی چی میگه یه راه حلی در بیاره که همه راضی باشن، تنش مدیریت بشه، و اینجا هم همینو میشه دید. میتران دربارش میگه که این آدمی بود که تخیل کرد آینده رو. این آینده‌ای که ساخته شد بخشش از تخیل این آمد. در همین دوره سیاست، دوره بوش از نظر سیاست خارجی در اروپا واقعا دوره مهمیه. در آسیا هم، در آسیای غربی هم دوره مهمیه. چه دوره‌ای هستیم؟ باز دوباره زوم اوت ببینیم چه اتفاقی داره میفته. آخر دهه 80
جنگ ایران و عراق بالاخره بعد از 8 سال تمام شد و این جنگی که 2 تا قدرت نفتی منطقه‌ای رو با هم درگیر کرده تموم شدنش تبعاتی داره. عراق توی وضعیت اقتصادی بعدی بعد از جنگ، بدهیش زیاده، به کشورهای عربی بدهی داره چون که از اینا هی پول گرفته برای اینکه با ایران بجنگه و انتظارش اینه که اینا بدهیاشو ببخشن. بعد از اون طرف پولم لازم داره، به اوپک میگه که بقیه کشورها انتظارشن اینه که بقیه کشورها عضو اوپک تولیدشون رو کم کنن که عراق بتونه بیشتر بفروشه. این وسط کویت میشه یه چیزی که صدام بهش نگاه میکنه، میگه که اینا رو شاید بتونم یه فشاری بدم. کویت هم خیلی بهش بدهکار عراق، 14 میلیارد دلار بدهکاره، همین که صدام میگه اینا سهمیه اوپک هم رعایت نمیکنن، در واقع دارن بیشتر از اونی که باید میفروشن و در نتیجه ما نمیتونیم اونقدری که حقمون رو بفروشیم. چند تا کلا فرصت میبینه در کویت دیگه. مسئله بدهی هست، اختلاف مرزی هست، اصلا ملیگراهای عراقی کویت رو به رسمیت نمیشناختن، میگفتن که اینجا رو بریتانیا اومده جدا کرده که ما به آبهای بین‌المللی دسترسی نداشته باشیم، وگرنه کویت نباید اونجا باشه، خط ساحلی ما رو فقط کوچیک کرده. مسئله میدانهای نفتی مرزی هست که میگفت کویت داره ازشون میدزده و در واقع گرفتن کویت خیلی از مشکلات عراق رو حل میکرد دیگه. صدام نفت کویت رو اگه میداشت میشد صاحب 20% منابع نفتی جهان. خوزستان رو نتونسته بود جدا کنه و بگیره، میگفت خب این کارو با کویت میتونم بکنم. آمریکا چطوری میبینه منطقه رو؟ آمریکا خب 10 سال پیش ایران رو از دست داده، شوروی البته هنوز تو افغانستان هست، اون موقع هنوز نرفته، ولی مهمتر از همه این که داریم درباره آمریکایی صحبت میکنیم که وابسته است به نفت خاورمیانه. اون موقع آمریکا هنوز وارد کننده بزرگ نفته. هر بحرانی در نفت یعنی بحران در آمریکا و احتمال رکود. معنیش چه این حرف؟ معنیش اینه که آمریکایی که ایران رو نداره، عراق رو نداره، عربستان رو به عنوان تولید کننده بزرگ هم بسیار نزدیک خودش داشته باشه و همین که این عربستان لیدر اوپک بمونه. در عمل عربستان انقدر تولید کننده بزرگی باشه که لیدر واقعی اوپک بمونه، متحد آمریکا باشه، نزدیک به آمریکا باشه، کنترل از دست آمریکا خارج نشه یا متحدین خیلی نزدیک آمریکا خارج نشه. اگر مثلا صدام کنترل اوپک رو بگیره، این یعنی بی‌ثباتی کامل در اقتصاد آمریکا یا احتمال بی‌ثباتی در اقتصاد آمریکا. اونم برای بوشی که با سیاستی آمده که یادمون باشه کسری بودجه هست که نمیخواد با افزایش مالیات حل بشه، یعنی یک نوسان در قیمت نفت واقعا کاسه کوزش رو ممکنه به هم بریزه. داریم نزدیک میشیم به داستان حمله صدام به کویت دیگه. قبل از اینکه حمله کنه یه گزارشایی میاد که عراق نیرو برده دم مرز کویت. CIA فکر میکنه که نه اینا مانور برای اینکه بخواد مذاکره کنه و اینا، ولی مانور نبود. واقعا عراق به کویت حمله کرد. 2 سال از پایان جنگ با ایران نگذشته بود، حمله کرد به یکی از متحدینش، یکی از پشتیبانانش در اون جنگ، یک کشور عربی. یعنی 2 تا کشور نفتی عربی دیگه. واقعا خیلی خیلی عجیب بود درگیر شدن اینا با هم، ولی درگیر شد. And welcome to News at 1, the main news from Britain and around the world. The headlines this Thursday morning. Iraq invades Kuwait and overthrows its government. And an explosive development near the Persian Gulf. Word that Iraq has invaded neighboring state of Kuwait with fighting reported along the border. بوش شوکه شد. سریع دستور داد که نیروها مستقر بشن. We agree that this is not an American problem or a European problem or a Middle East problem. It is the world's problem. At my direction, elements of the 82nd Airborne Division, as well as key units of the United States Air Force, are arriving today to take up defensive positions in Saudi Arabia. We seek the immediate, unconditional, and complete withdrawal of all Iraqi forces from Kuwait. توی آمریکا خیلی بحث بود، خیلی هم گفتن تحریم کنیم، اجازه بدیم تحریم بره جلو، جنگ نکنیم، به خاطر اینکه آمریکا خیلی وقت نیست که از باتلاق ویتنام خودش رو تونسته بکشه بیرون. نگرانه که حالا دوباره بریم وارد جنگی بشیم چی میشه. از اون طرف آمریکا دوباره بره تو خاورمیانه درگیر بشه، چه کار خواهد کرد. تصویر آمریکا بین منطقه، بین متحدانی که اونجا داره، اینا چی میشه. آمریکا بره علیه کشور عربی، علیه کشور اسلامی به جنگ، چی میشه. جنگ آمریکا علیه اعراب نشه، جنگ آمریکا علیه مسلمونا نشه. طول میکشه تا
تصمیم بگیرن بیان توی جنگ. میدونیم که تو جنگ میان. Saddam Hussein was given one last chance, set forth in very explicit terms to do what he should have done more than 6 months ago. Regrettably, the new deadline passed without the agreement of the government of Iraq to withdraw unconditionally from Kuwait. I have therefore directed General Norman Schwarzkopf, in conjunction with coalition forces, to use all forces available, including ground forces, to eject the Iraqi army from Kuwait. 5 ماه ولی طول میکشه تا آمریکا بیاد توی جنگ، یعنی حمله کنه، عراق رو هل بده عقب. ولی وقتی که میاد 2 ماه جمعش میکنه. یک جنگ خیلی خاصیه. میاد 2 ماه حمله میکنن، به هدف اصلی میرسن، بعد جمع میکنن، میرن. یه الگوی تازه‌ایه، مثل ویتنام اونطوری باطلاق نمیشه، یا حتی مثل جنگ بعدی آمریکا در عراق در زمان پسر این بوش اونطوری نمیشه. I've told the American people before that this will not be another Vietnam. And I repeat this here tonight. Our troops will have the best possible support in the entire world, and they will not be asked to fight with one hand tied behind their back. We have no argument with the people of Iraq. Indeed, for the innocents caught in this conflict, I pray for their safety. از این نظر خیلی از آمریکایی‌ها میگن که جنگ و حمله و اینا اینجوری اگه باشه خوبه، مثل جنگ اول خلیج فارس باشه خوبه، بریم بزنیم به هدفمون برسیم برگردیم، نه که بریم بزنیم گیر کنیم. ولی کار مهمتر بوش، شاید مهمتر از این که جنگید و کویت آزاد کرد و اینا، این بود که ائتلاف درست کرد برای این جنگ. رفت 35 تا کشور رو آورد. این 5 ماه که میگم طول کشید، 35 کشور رو آورد پشت داستان. دیگه عربستان هم چراغ سبز داد. خیلی مهم بود که کشورهای عربی همراه بشن. ملک فهد عربستان چراغ سبز داد که دیگه اینطوری نباشه که آمریکا اومده داره این سر دنیا با عربا میجنگه. صدام داشت حمله میکرد به کشور عربی دیگه، اون ایده پان عربیسم رو سوراخ کرده بود واقعا. صدام سعی کرد یه روایت دیگه به جنگ بده. موشک زد به تل‌آویو، بعد گفتش که اگه میخوایم من از کویت برم بیرون، اسرائیل هم باید فلسطین رو ول کنه. اسرائیل اشغال رو تموم کنه، منم اشغال رو تموم میکنم. آمریکا خیلی فشار آورد که اسرائیل واکنشی نشون نده، به خاطر اینکه اگر واکنش نشون میداد واقعا احتمالش بود که این تبدیل بشه به جنگ مسلمون ها با غربی ها، جنگ عرب ها با دیگران تو منطقه، و این چیزی بود که خب آمریکا واقعا نمیخواست جنگ این شکلی بشه. بر همین لازم داشت ائتلاف درست کنه، با منطقه ائتلاف درست کنه، با انگلیس ائتلاف درست کنه، با گورباچف ائتلاف درست کنه. گورباچف نگران بود که توی معادلات جدید جهان جایی نداشته باشه، ولی بوش رفت اونم راضی کرد، نشون داد تکروی نمیکنه. جهان عرب هم بالاخره دل خوشی از صدام نداشتن. رهبراشون اول میگفتن که این فشار و تحریم و حمایت از مخالفین عراقی صدام و اینا شاید خوب باشه، همونو ادامه بدین، شاید صندلی هم از زیر پای صدام بکشه راحت شه. ولی پشت ائتلافی آمدن که میخواست حمله کنه به یک کشور عربی یه قدم دیگری بود، ولی بوش موفق شد این ائتلاف رو درست کنه. ژانویه 91 جنگ شروع شد. ایده این بود که قدرت رو یه طوری نشون بدن که عراق بفهمه نمیتونه ادامه بده. 38 روز حمله هوایی، 4 روز زمینی، تمام شد و رفت. کویت رو آزاد کردن. کویت آزاد شد ولی صدام موند. بعضیا میگن این نقطه ضعف اون جنگ بود از دید آمریکا. حتی خود بوش تو خاطراتش نوشته بود که این چه بردی بود که شکست خورده سر جاش موند. صدام حتی تسلیم هم نشد، آتش بس رو قبول کرد و آمریکا کشید کنار. از اون بدتر بوش حتی شیعه ها و کردهای عراق رو که خودش تشویق کرده بود که بشورن علیه صدام رها کرد. اونا شوریدن، بوش حمایتشون نکرد، شورش ها رو صدام سرکوب کرد با هلیکوپترایی که آمریکایی‌ها گذاشته بودن بمونه در عراق. نه تنها
آمریکا حمایت نکرد که حالا ایران هم از این شیعه حمایت نکرد که تو بخش مربوط به ایران میبینیم داستانشو. ایران هم داشت یه نخی به آمریکا میداد، یه چراغ سبزی به آمریکا نشون میداد اونجا. خلاصه از ایران کسی حمایت نکرد، ولی جنگ مهمی بود. بزرگترین عملیات آمریکا بود بعد ویتنام، موفق اون ترومای ویتنام رو تا حدی درمان کرد، حضور آمریکا رو در خلیج فارس تثبیت کرد. خیلی نکته مهمیه، بهش بعداً خواهیم رسید. و محبوبیت بوش رو رسوند به 89%. خودش ولی میدونست که این محبوبیت حبابه، به خاطر اینکه اینا مسائل خارجیه، داستان مسئله داخلیه و اونجا رو اگر نتونه درست بکنه نمیتونه رأی بیاره. این جنگ رو بردن کافی نیست. چرچیل هم قهرمان جنگ بود ولی بعدش باخت. ولی همچنان بذار سیاست خارجیش رو ادامه بدیم و درباره اون فروپاشی شوروی و مسئله ایران هم صحبت کنیم. توی اسناد CIA هست که بوش میگه اصلاحات گورباچف انقدر مهم بود که نظام شوروی رو میتونست مختل بکنه، ولی انقدی کارآمد نبود که بتونه یه نظام جدیدی بیاره. یه چیزی داشت میریخت، درسته، ولی چیز بعدی هنوز نیامده بود. ما نمیدونستیم چه شکلی میشه. ما قصه رو میدونیم. اصلاحات گورباچوف، انقلاب‌های 89، دیوار برلین، جمهوری‌ها یکی یکی جدا شدن. پیش بینی میشد که گورباچوف جاش سفت نباشه و نبود. آگوست 91 کودتا شد علیه گورباچوف. یعنی رئیس کاگبه و نظامی‌ها و اینا همه رفتن کودتا کردن، گورباچوف هم گرفتن فرستادن کریمه. وضع خیلی خطرناکی شد برای جهان، چون شوروی هنوز زرادخانه هسته‌ای رو داره و معلوم نیست که کنترلش بیفته دست کی. بوش رفت تو سیاست صبر و سکوت، گفت اطلاعات ما کافی نیست، باید بشینیم ببینیم چی میشه. فقط یه موضعی گرفت، گفت این از روند اصلاحات نباید برگرده عقب، که یه جور حمایت ضمنی از گورباچفه. و این کودتا هم شکست خورد. یلتسینی که 2 ماه بود شده بود رئیس جمهوری روسیه، یکی از جمهوری‌های اتحاد جماهیر شوروی، نرفت پشت کودتا، رفت استاد رو تانک، گفت کودتا محکومه، شد چهره مقاومت و خلاصه یکی از عواملی شد که این کودتا علیه گورباچف نگرفت. منتها واقعا دیگه برای این ابرقدرت دوم جهان کرک و پشمی نمونده بود دیگه. روز کریسمس 1991 زنگ زد گورباچف به بوش پدر که آقا جنگ سرد دیگه تمام شد. Я покидаю свой пост с тревогой. من رمز سلاح‌های هسته‌ای رو سپردم به رئیس جمهور روسیه و دیگه تمام شد جنگ سرد. این یه لحظه‌ای که چندین رئیس جمهور آمریکا آرزوشو داشتن که ببیننش، که اون موقع تو کاخ سفید باشن، از آیزنهاور تا کندی و نیکسون و جانسون و فورد و ریگان و کارتر و همه آرزوش این صحنه رو داشتن. ولی رسید افتخارش به کسی که اهل نمایش نبود. ترجیح داد که بی سر و صدا برگزار کنه و واقعا هم اونطوری چیز نکرد. مثلا میشه تصور کرد اگه اتفاق زمان ریگان افتاده بود چی میشد، ولی واقعا بوش یه طور دیگری باش برخورد کرد. Good evening and Merry Christmas to all Americans across our great country. During these last few months, you and I have witnessed one of the greatest dramas of the 20th century, the historic and revolutionary transformation of a totalitarian dictatorship, the Soviet Union, and the liberation of its peoples. توی سیاست خارجی چیز مهم دیگه که می‌خوایم دربارش صحبت کنیم رابطه با ایران. از رابطه‌اش با ایران بگیم. بوش که میاد، جنگ ایران عراق گفتم تمام شد، ولی بوش در واقع از زمان معاونت ریگان خودش تو پرونده ایران درگیر هست. تو همون کمپین ریگان که هستن اینا با ایران ارتباط میگیرن قبل از اینکه ریگان رئیس جمهور بشه، یعنی 8 سال قبل از رئیس جمهور شدن بوش توی کمپین ریگان ارتباط میگیرن با ایران که گروگانای آمریکایی تسخیر سفارت رو دولت ایران آزاد نکنه. آزاد نکنه، زمان کارتر هنوز آزاد نکنه که اعتبارش به کارتر نرسه که کمکش کنه برنده انتخابات ریاست جمهوری بشه. داستان است که از طرف ایران کی تو مذاکرات محرمانه پاریس بوده کی نبوده، از طرف آمریکا کی بوده. یه اسمی که از طرف آمریکایی میگن حداقل تو یکی از جلسه ها بوده همین جورج بوشه. به ایران گفتن شما اینا رو بذارین یه خورده دیرتر آزاد کنین که ریگان رئیس جمهور بشه، ما هم در مقابل چی بهتون میدیم؟ اون دارایی‌های بلوکه شده ایران در آمریکا رو آزاد میکنیم وقتی به قدرت برسیم.
که ایران اون کارو میکنه، دارایی بلوکه شده. فکر میکنم آزاد نمیشه، مطمئن نیستم ولی فکر میکنم نمیشه، چون اینا بعدن هم جزء امتیازایی هست که آمریکا هر از گاهی میگه که میدم، که حالا جلوتر میبینیم که بازم نمیده. یک سفر خیلی مهمی در دوره معاونتش داره به منطقه زمان جنگ ایران و عراق، یعنی هنوز ریگان هست و جنگ و بوش هم معاون رئیس جمهوره. بعد از بلفجر 8 سال 64 عملیات موفقیت آمیز ایران چند سال از بعد از فتح خرمشهر عملیات موفقیت آمیز نداشته، حالا تونسته بره از اروند رد بشه، بره و فاو رو بگیره و کشورهای عربی ترسیدن که ایران خیلی قوی شد و گنده شد و اینا شد و بوش به عنوان معاون رئیس جمهور آمریکا میاد به منطقه و خیلی حرفای تندی علیه ایران میزنه و کلی سلاح میفروشه به کشورهای عربی که ترسیدن. همون موقعی که بوش آمده در عربستانه، ایران یه نفکش عربستان رو میزنه و رفسنجانی هم میگه که آره این اخطار بود و درس بگیرین و اینا. فضای بین ایران و آمریکا خیلی فضای تندی به نظر میرسه، ولی این فضای تند فقط جلوی صحنه است. پشت پرده همون موقع ما میدونیم که اتفاقاً مذاکرات محرمانه ایران و آمریکا داره خوب پیش میره. همون مذاکراتی که گفتم به اسم ایران کنترا میشناسیم و مکفارلین و اینا میدونیم داستانشو. اصل داستان این بود که داشتن یه راهی میجستن برای همکاری ایران و آمریکا، یا حداقل برای مدیریت تنش، یا توی اون مقطع حداقل برای اینکه ایران بتونه اسلحه بگیره دیگه. و توی اون پرونده بوش هم درگیر بود، توی ایران کنترا هم درگیر بود. گفتم البته هاشا کرد و اول که رسوایی شد گفت من نبودم و اینا، ولی بعدن پذیرفت. تو خاطراتش هم گفتش که اصلا من جز معدود آدمایی بودم که همه جزئیات اون داستان گروگان‌ها در لبنان رو میدونستم. منتها اینایی که دارم میگم مال قبل از رئیس جمهور شدنش. خودش وقتی که رئیس جمهور شد، ایران چهره تازه‌ای داشت. ایران بعد از جنگ، ایران بعد از خمینی، ایرانی که رفسنجانی رئیس جمهورشه که به نظر میاد میخواد برگرده به مسیر توسعه. حالا چقدر حاضره، واقعا چقدر میتونه، اینا حرفای دیگریه، ولی ایدهش هست و برای این کار لازمه که روابطش با قدرت‌ها نرم بشه، چون سرمایه لازم داره، پول باید بیاد. کشوری که 6 میلیارد دلار بدهی داره، پول باید بیاد توش، نیاز به سرمایه گذاری داره و نیاز داره که عادی کنه روابطشو، نیاز داره که حسن نیت نشون بده. کشمکش داخلی هست بین اونایی که میخوان این سمتی برن و اونایی که نمیخوان، اصطلاحاً رادیکال ها، تندروهایی که میخوان همون خط سالهای قبل و دهه 60 رو اصطلاحاً ادامه بدن. توی آمریکا ولی بوش فازش اینه که رابطه با ایران رو گسترش بدیم و ببریم تو مسیر عادی سازی. یعنی این میل و اراده هم در سطح دولت در ایران هست، هم در آمریکا هست. چه کار میتونن بکنن؟ نقطه شروعش کجاست؟ چیه که آمریکا اون موقع از ایران میخواد؟ ایران در لبنان نفوذ داره. در لبنان میتونه کارایی بکنه که آمریکا خودش نمیتونه بکنه. آمریکا یه سری گروگان داره در لبنان، دست گروه‌های مختلف لبنانی، که اینا رو ایران میتونه بره کمک کنه که آزاد بشن. این یه چیز مهمیه که آمریکا از ایران میخواد. بوش رئیس جمهور که میشه، توی همون سخنرانی تحلیفش میگه که goodwill begets goodwill. There are today Americans who are held against their will in foreign lands and Americans who are unaccounted for. Assistance can be shown here and will be long remembered. Goodwill begets goodwill. حسن نیت میاره. یعنی شما کمک کنین، حسن نیت نشون بدین، کمک کنین گروگانای ما آزاد شن، ما هم جبران میکنیم. چی جبران میکنه؟ چطوری جبران میکنه؟ آمریکا ایران دو تا خواسته داره از آمریکا. یک، اون پولای بلوکه شده است که اونا آزاد بشه، و دو، اینکه حالا که جنگ تمام شده، عراق به عنوان متجاوز، به عنوان آغازگر جنگ علیه ایران رسما شناخته بشه. اینا دو تا خواسته مهم ایرانه. پس تو این حسن نیت نشون بده، تا حسن نیت نشون بدم، چیزی که هر کدوم از دیگری میخوان اینه. آمریکا یه خودی که میره جلو میگه ما پولای بلوکه شده رو نمیتونیم آزاد کنیم، یعنی بوش میگه که ما نمیتونیم این کار نمیکنیم اینا، ولی ایران میگه که ما اون کمک به آزاد شدن گروگانا رو همچنان انجام میدیم. اون دومی رو جلوتر حالا میگم که چی میشه. نصف نیمه برآورده میشه درباره مقصر شناخته شدن عراق برای شروع جنگ. یه اپیزود خیلی جالبی داره این داستان، وقتی که بوش زنگ میزنه به رفسنجانی، یعنی گفتگوی تلفنی رؤسای جمهور ایران و آمریکا درباره حالا گروگان‌های آمریکایی در لبنان یا حالا موضوعات دیگری که قراره با هم همکاری بکنن، که فیکه.
بعدن معلوم میشه که اصلا سرکاری بوده. معلوم نیست ایرانی این طرف چی کار کرده بودن، ولی آخر ما که اون موقع بودیم میدیم تو هر جمعی هر فامیل یکی بود ادای رفسنجانی رو خیلی خوب در می آورد، یا یکی از اینا رو آورده بودن گذاشته بودن کاخ سفید و سرکار گذاشته بودن که عجیبه، یا داستان چیز دیگری بوده، مثلا قرار بوده صحبت کنن زدن زیرش بعد مثلا اینطوری رفتار کردن، ولی نهایتش اینطوری شد که اونا فکر میکردن داره با رفسنجانی صحبت میکنه، ولی نه با رفسنجانی صحبت نمیکنه، با یکی دیگه داشته صحبت میکرده، سرکاری بوده. رفسنجانی هم میره تو نماز جمعه میگه آره این نشون میده که چقدر آمریکا به ما نیاز داره، چقدر ایران مهمه، ابرقدرت دنیا اینطوری فلان اینا. آبروریزی بود. کاخ سفید بعدن گفت آبروریزی بود. معلومم نشد که میگم داستان شاید از اون مذاکراتی بود که اجازهش مثلا صادر نشد، لحظه آخر ایران کنسل کرد، چون واقعا یه دوره‌ای که تمایل به رفتن به مسیر عادی سازی هست در دولت ایران، هست در دولت آمریکا هم هست. این تمایل رو جلوترش هم میبینیم. وقتی که عراق حمله کرد به کویت و آمریکا داشت میامد، ایران دید که توی این موقعیت جدید خب هم تهدید هست هم فرصت هست. تهدیدش خب معلومه، آمریکا داره لشکرکشی میکنه، نیروی نظامی میاره تو منطقه. فرصتش اینه که دولت رفسنجانی یه امیدی داره که ما دشمن مشترک داریم. حالا شاید توی این دشمن مشترک فرصتی باشه که روابط ما با هم بهتر بشه. این البته صدای همه حکومت ایران نیست. همون موقع توی حکومت ایران جناح چپش هستن کسایی که میگن نه اصلا اینجا آره دشمن مشترک داریم ولی دشمن مشترک آمریکاست. اینجا ما و عراقیم که دشمن مشترک داریم و میتونیم به هم نزدیک بشیم. محتشمی پور توی مجلس میگه که صدام که تا همین چند سال قبلش صدام یزید کافر بود، صدام میگه الان خالد ابن ولیده که عمری در صف کفر شمشیر زده بود ولی بعدن شد سردار اسلام در جنگ با کفر. صدام هم همینه، عمری علیه ما در صف کفر شمشیر زد، الان ولی علیه کفر داره می جنگه. ما بریم پشت صدام. هنوز چند سال از پایان جنگ ایران با عراق میگذره. صدای خیلی بلندی توی مجلس ایران هست که توی بخشی از حکومت ایران هست که نه تنها با آمریکا همکاری نکنیم، بریم با صدام علیه آمریکا متحد بشیم. دولت ایران ولی خودش رو وارد این داستان نمیکنه، اعلام بی‌طرفی میکنه. بی‌طرفی مثبت، پوزیتیو نیوترالیتی اصطلاحاً. صدام از ایران کمک میخواد که ایران بهش نمیده. ایران اشغال رو محکوم میکنه ولی خب به ائتلاف آمریکا هم نمیپیونده. مثلا فضا میده که جنگنده‌های آمریکایی بیان توی آسمان ایران. در واقع عین بی‌طرفی، در عین حالی که داره بی‌طرفی اعلام میکنه، در واقع داره علیه صدام عمل میکنه دیگه. یعنی اینجا هم یه سیگنال اینطوری میده، یه همکاری هم میکنه. اون داستان حسن نیت، داستان نصف نیمه حسن نیت چی شد؟ گفتم یه چیز دیگه‌ای که ایران میخواست و آمریکا، دولت آمریکا میتونست به ایران بده، پذیرش رسمی این بود که صدام متجاوز بوده در جنگ با ایران. وقتی که صدام به عراق، به کویت حمله کرد، یه زمینه انگار درست شد که این خواسته رو بتونن بپذیرن آمریکایی‌ها. کارتر که دیگه 2 دوره بود رئیس جمهور آمریکا نبود، برگشت گفتش که آره این عراق متجاوز به همسایه‌اش حمله میکنه، همونطور که قبلا به همسایه دیگرش ایران حمله کرده بود. یعنی یه فضایی درست شد. آمریکا تقریبا خواسته ایران انجام داد. بعدش دبیر کل سازمان ملل خاویر پرز دکویار این اومد گفتش که عراق آغازگر جنگ بوده. این همون چیزی بود که ایران میخواست. رسما گفت عراق بود که جنگ رو شروع کرد و حمله های شیمیایی عراق به کردستان عراق و به ایران هم محکوم شد. ایران این بخش از خواستش رو تونست بهش برسه، منتها دیگه پرونده همینجا بسته شد، جلوتر دیگه نرفت که بره سمت غرامتگیری و اینها. مسیر کلی هم به سمت عادی سازی نرفت. سیاست آمریکا رفت سمت اینکه ایران رو هم مثل عراق صدام مهار کنه، هر دو رو تحریم کنه. هرچند تحریم‌های اون موقع ایران نه واقعا با تحریم‌های سنگین عراق بعد از جنگ قابل مقایسه بود، نه با تحریم‌های بی‌سابقه‌ای که بعداً در دهه‌های بعدی علیه ایران اعمال کردن. ولی خلاصه داستان اینه که با اینکه یک چشم‌اندازی به نظر میرسید برای عادی سازی و با اینکه یه اراده شاید محدود سیاسی در هر دو طرف بود، این دوره‌ای شد که تنش بین ایران و آمریکا آخرش حداقل به همون اندازه اولش بود، شاید هم بیشتر. دیوار بی‌اعتمادی هم شاید بلندتر. آمریکا بعد از این جنگ دیگه آمد در خلیج فارس مستقر شد،
حضور نظامیش رفته رفته سنگین‌تر شد. در خلیج فارسی که به صورت سنتی دست ایران بود، ایران اینو آبهای خودش میدید و میبینه. در غیاب صدامی که دیگه حالا سایه تهدیدش هم از منطقه کم شده بود، کم کم اصلا در ذهنیت کشورهای منطقه ایران جایگزین شد تهدید اصلی. به مرور زمان نه تنها جای عراق و صدام رو گرفت، تهدیدی شد حتی بزرگتر از اسرائیل. این داستانی که شاید بتونیم جای دیگه دربارش صحبت کنیم، شاید هم نه واقعا، به خاطر اینکه اینا انقدر دیگه به زمان ما نزدیکه که هنوز خیلی چیزاشو نمیدونیم. باید اینا مثلا خیلی اسناد دست اولش هنوز بیرون نیست، خیلی آدماش زندن هنوز حرفاشون بیرون نیست. اینا باید در بیاد، آنالیز بشه، روش مستند ساخته بشه، حرف زده بشه، بعد ما میتونیم بریم اونا رو بخونیم. ما کارمون این نیست که مثلا بریم اسناد دست اول رو بررسی کنیم. ما کارمون اینه که روی این چیزایی که مطالعه های دیگه شده بریم اونا رو نگاه کنیم، از اون لایه به بعد رو کار کنیم دربارش. به همین به نظر میرسه که مثلا این ویدیوی بوش هم متوجه شدم که یه خورده دیگه زیاد نزدیک زمان حاضر شدیم، واقعا محدوده‌ای نیست که ما بتونیم توش کار بکنیم خیلی. ولی چیزی که میدونیم اینه که این جنگ اول خلیج فارس هرچند کوتاه بود ولی بسیار پر اثر بود در شکلگیری نظم جدیدی در خاورمیانه و در غرب آسیا. بریم تو سیاست داخلی. همه اینا سیاست خارجی بود. یه مختصری درباره سیاست داخلی هم بگیم. شعار اصلی کمپین بوش گفتیم این بود که مالیات اضافه نمی‌کنه. Read my lips. No new taxes. ببین منو، مالیات بی مالیات. خودش تو خاطراتش نوشته که من اصلا اگه دست خودم بود مالیات رو کلا حذف می‌کردم. ولی خب کشور کسری بودجه داشت دیگه. بین 80 تا 89 قرض دولت زمان ریگان 3 برابر شده بود. نیکسون هم قبل انتخابات به بوش گفت اینقدر رو مالیات مانور نده، نمیتونی اینو عمل کنی. ولی گفت بوشو و بعدش هم مجبور شد که از حرفش برگرده. مجبور شد بگه بله مالیات رو باید بگیریم. این شکست سیاسی بود. گفتن تو دروغگویی، انقدر درگیر مسائل خارجی بودی، اصلا یاد رفت رئیس جمهور آمریکا هم هستی. در حالی که خودش هم میدونست که تصمیمی که داره میگیره تو اون کمپین براش تبعات داره، چون اینو انتخابات خب رد میکنی، انتخابات بعدی رو چیکار میخوای بکنی. نکته مهم اینه که جنگ سرد تمام شده بود. بعد 40 سال آمریکا دیگه دشمن خارجی نداشت و وقتش بود که برگرده به خودش نگاه کنه. این انتظار وجود داشت. بوش شاید اولین رئیس جمهور بود بعد 40 سال که سیاست داخلیش واقعا مهم میشد و این آمادگی رو نداشت. شاید یه رمان خیلی مهمی نوشته شد 1996 Infinite Jest، یه تصویر خیلی مهمی میده از آمریکای اون سالها. یه چیزی که توی اون داستان هست اینه که آره این یه آمریکایی که دیگه دشمنی نداره و همینجا بحران هویتی آدما شروع میشه، به خاطر اینکه همین جایی که وقتشه که آمریکا به خودش نگاه بکنه. توی فیلمایی که توی این دوره بی دشمنی آمریکا درست میشه بین پایان جنگ سرد و 11 سپتامبر، تو اون فیلم‌ها هم این تم رو میبینید. تو فایت کلاب میگفت ما بچه‌های وسط تاریخیم، نه جنگ بزرگی داریم نه رکود بزرگی داریم و جنگمون و رکودمون و اینا روحیه، تو خودمونه، تو زندگیمونه. اون رمان اینفینیت جست هم که گفتم به نام مزاح بی پایان به فارسی منتشر شده. مترجمش هم معین فرخیه که متن این ویدیو رو هم نوشته و متن بیشتر ویدیوهای قبلی پلیلیست رئیس جمهورهای آمریکا رو هم نوشته. مزاح بی پایان. برگردیم ادامه داستان. توی همین دوره ایده نفتا مطرح میشه. نفتا تجارت آزاد بین کشورهای آمریکای شمالی. آمریکا کلا 2 تا همسایه داره دیگه، کانادا و مکزیک. اینکه بین اینا تجارت آزاد بشه. زمان کلینتون اجرایی میشه ولی ایدهش مال دوره بوشه. با این ایده هم شروع میشه که بازار رو بزرگتر کنیم، قدرت رقابت بیشتر میشه، صادرات به آمریکا، به کانادا و مکزیک بیشتر میشه، نیروی کارم ارزونتر میشه، میتونیم ارزونتر تولید کنیم. یعنی برای بیزنس‌ها خوبه. تولید ارزونتر، بازار فروش بزرگتر. و اولش هم جمهوری خواها حامیش هستن، فکر میکنن همه بر بیزنس خوبه اینا. ولی میگذره زمان که میگذره نگاه ها بهش عوض میشه. این چیزی که فرصت دیده میشد کم کم نتیجه های منفیش هم معلوم میشه، مخصوصا اون جایی که باعث میشه که اصلا کارخونه ها از آمریکا برن همون جایی که تولید ارزون تر از انجام میشه و در نتیجه شغل ها از بین برن، بیکاری بشه یک مشکلی توی آمریکا. این ترکیب هم شد بعدن با
وارد شدن چین به تجارت جهانی و اصلا دیگه هویت اقتصادی جمهوری خواها بعد از این مدتی عوض شد. اینا از طرفدارای تجارت آزاد رفتن به سمت اول امریکا فرست. ترامپ هم بعدن روی همین روایتش رو ساخت، یکی از روایتاش رو ساخت، گفت اصلا نفتا بدترین توافق تاریخه. NAFTA is the worst trade deal maybe ever signed anywhere, but certainly ever signed in this country. And now, for too long, our government has abandoned the American system. Since NAFTA was approved in 1994, the worst trade deal ever made by any country, I think, in the world. مکزیکی‌ها دارن کارخونه‌های ما رو میدزدن، آمریکایی‌ها کار ندارن، بیزنس‌های آمریکایی رفتن جای دیگه شغل درست کردن. این حرفا رو زیادم شنیدی که گلوبالیسم و جهانی شدن به ما خیانت کرده و از این صحبت‌های اینطوری. منتها در زمان خودش ایده بدی نبود، ایده خوبی حساب میشد واقعا. خیلی‌هاشون طرفدارش بودن، بیزنس‌ها و جمهوری‌خواها و اینا. و البته گفتم نهایی شدنش هم مال زمان کلینتونه. ببندیم ویدیو رو، یک مروری کردیم به 4 سال، یک دوره ریاست جمهوری جورج بوش پدر و کلینتون رو هم نتونست ببره، با اینکه محبوبیتش بعد از جنگ خلیج فارس تا 89% رفته بود بالا، ولی به کلینتون جوان بی تجربه باخت. یه دلیلش اون ماجرای مالیات‌ها بود. هم جمهوری‌خواها گفتن خیانت به ریگانیسم کردی، هم دموکرات‌ها گفتن دروغ گفتی. بعد کمپینش روی سیاست خارجی بود، در حالی که گفتم جامعه بعد از افتادن شوروی توجه بیشتری به داخل می‌خواست. شایدم دلیل اصلیش، یه دلیل بزرگش این بود که واقعا دیگه مربی دهش گذشته بود، متعلق به دوران گذشته بود. آخرین رئیس جمهوری بود که تو جنگ جهانی دوم جنگیده بود، دیگه بعدش از اون نسل کسی نیامد. کارش مدیریتی بود، دیپلماسی بود، از اینایی بود که کم سر و صدا کار رو راه بندازن، جلو ببرن. ولی دوره عوض شده بود. دوره البته از قبلش عوض شده بود. زمان ریگان هم دیدیم دوره تصویر بود، دوره کاریزما بود. یه رئیس جمهوری می‌خواست که بره تو دل مردم و بوش واقعا اینا رو نداشت. یه مناظره معروفی با کلینتون داره، اونجا کاملا معلومه، خیلی واضحه. توی ویدیوی مناظره ها درباره‌اش صحبت کردیم. کلینتون جوونه، مسلط به کلام، پرشور، ارتباط نزدیک میگیره با آدما. بوش کارنامه‌اش شاید بهتر باشه ولی نیست، واقعا تو سالن نیست، انگار مدیر هست، برند نداره. ولی تو مناظره رفتاراش بعضیا چیز شد، نماد شد، صحنه تاریخی شد. یه لحظه‌ای که گفتم دیگه، همین صحنه رو تعریف کردم تو اون ویدیوه، که توی سالونیه که آدما هم دورش نشستن. اینطوری نیست که اینا رو سن باشن همه پایین نشسته باشن، اینا وسطن، آدما دورن، دوربین میاد نزدیک میشه بهشون اینا. بعد همه تصویرای اون مناظره شهادت میدن که زمین بازی بوش نیست. خشکه، مثلا خود عبوس اینطوری نشسته، کلینتون همش تو لبخند و ایناست. برداشت اینه که این آدم اهمیت نمیده، به داستان اقتصاد و سیاست داخلی و اینا بی توجهه. جواب بد میده. یه سوالی مهمی کسی میکنه درباره بدهی آمریکا و اینا، اثرش رو اقتصاد شخصی، جواب بد میده بوش. همون سواله رو کلینتون بول میگیره، چنان نمایشی از همدلی و درک و احترام به مخاطب و اینا از توش در میاره که میره تو دل میلیون ها رای دهنده جا باز میکنه. در مقابلش بوشی که مثلا از خانواده ثروتمند اومده و اینا، مردم از شکل جواب دادنش و حرفی که میزنه احساس میکنن آقا واقعا زندگی ما، وضع زندگی ما رو این نمیفهمه، براش مهم نیست. میگن سرپرست موقت یک دوران گذاری بود. مردم آمده بودن رویا پرداز انتخاب کنن برای دوران جدید، یکی رو میخواستن که ببرتشون جاهای تازه. بوش ولی هر چقدرم کاربلد بود و اینا، لیدری نبود که واسه این دوران بخوانش، رهبر این دوران نبود، کاریزمای اینطوری نداشت، اپرووال ریتش شاید پایین نبود ولی کلام نافذ نداشت، زیادی خونسرد بود، شور نداشت. میگم مدیر بود، در مقابل کلینتون برندی نداشت. شاید بوش پدر اصلا آخرین رئیس جمهور بود از یک دوران دیگری، دورانی که کار از حرف و نمایش مهمتر بود، پشت صحنه از جلوی دوربین خیلی مهمتر بود. ولی آمریکا داشت عوض میشد، جنگ سرد تموم شده بود، مردم مدیر نمیخواستن، رهبر میخواستن، یک کسی رو میخواستن که آینده رو بهشون نشون بده چه شکلیه. و اینم تو ریگان دیده بودن و بعدش هم دنبال شخصیت‌های اینطوری رفتن. درباره بقیه رئیس جمهورهای قرن 20 آمریکا هم ما ویدیو ساختیم، بعدم احتمالاً میسازیم. این ویدیو رو هم اگه دوست داشتید خیلی برای ما مهمه که لایک کنید، خیلی مهمه که اگه نکته توش اشتباه بود کامنت بذارید بگید، اگه چیز خاصی رو دوست داشتید بگید و اگر سابسکرایب نکردید کانال رو حتما لطفاً این کار رو بکنید. دم شما گرم.